سیگنال طلایی استراتژی دیار پلاس در 4 مهر ماه 1404 2 میلیارد درآمد و دلیل ورود ما به اونس جهانی طلا و دلیل اینکه بایر شدیم چی بوده و دلیل اینکه قبل از استیشن لندن باز شدیم چی بوده. تا آخر این ویدیو همراه من باش. یکی از بزرگترین ویژگی‌های استراتژی دیار پلاس که در 2 ماه گذشته بهتون گفتم، در ناحیه ورودی که وارد میشیم چندین مرتبه به ما اجازه فرصت به خرید میده و امروز بهتون ثابت میکنم که واقعا این حرکت را انجام داد. بر روی چارت اونس جهانی طلا در تایم فریم 5 دقیقه ملاحظه بکنید کاملا ناحیه ورود ما ناحیه 3742 که در گروه تلگرامی کاملا قبل از اینکه بازار بخواد جهش پیدا بکنه اعلام شد ساعت 9:25 دقیقه. این گروهیه که اول خریدها انجام میشه، تکمیل میشه و بعد بارگذاری میشه. گروهی که قبل از اینکه خرید بخواد در این ناحیه باشه براتون ارسال میشه، اون گروه بعد از شروع همکاریه. دقت کرده باشین در ناحیه 3742 در ساعت 9:25 دقیقه. حالا یک چیز جالب میخوام بهتون نشون بدم که ویژگی استراتژی دیار پلاس را به شما اثبات میکنه. شما اگر دقت کرده باشین ما حدوداً 1 ماه گذشته 2 ماه گذشته یک ویدیو بارگذاری کردیم به نام 4 ویژگی استراتژی دیار پلاس. 4 ویژگی استراتژی دیار پلاس کاملا این بود که یکیش نقطه ورودی به شما میده که شما میتونید چندین مرتبه به اون ناحیه وارد بشین 2 مرتبه و این جذابیت استراتژی دیار پلاس. این پیام های دیروزه و ناحیه ورود دیروز رو شما نگاه بکنید چقدر زیباست این استراتژی. 3742 استاپ و تیپی فرق میکنه. اوکی، ساعت چنده؟ ساعت 10:43 دقیقه. یعنی استیشن لندن اینجا باز شده. استیشن لندن اینجا دیگه رو به باز شده و بعد ما وارد شدیم در چه ناحیه‌ای؟ در ناحیه 3742. حالا جذابیتش چی میشه؟ جذابیتش این میشه که ما امروز قبل از باز شدن استیشن لندن در همون ناحیه سیگنال استراتژی دیار پلاس باز هم بایر بودن بود. شما الان در روی چارت نگاه بکنید راحت‌تر متوجه میشید. این خرید دیروز ماست. این خرید دیروز با 8 کندل 5 دقیقه در سود. بعد تازه ما با 8 کندل 5 دقیقه تونستیم مقدار کمتری بگیریم با امروزی که بازار فقط با 4 کندل فوق‌العاده عمل کرد. فوق‌العاده و خروجی 2 میلیاردی و در نتیجه درآمد 2 میلیاردی صفحه رسمی استراتژی دیار پلاس و بچه‌های گروه و همکاران عزیزم که کاملا بهشون گفته شد در تیپی 2 چیکار بکنن، در تیپی 1 چیکار بکنن و کاملا دلیل ورود به معامله را الان میخوام بهتون کامل توضیح بدم چرا ما بایر شدیم. و فقط قبل از اینکه اینو بگم شما میتونید در صفحه رسمی استراتژی دیار پلاس برای اینکه متوجه بشین استراتژی قابل قبولی هست یا نه، از سال 1397 بنده فارغ التحصیل رشته اقتصاد هستم. با دوستان گلم و عزیزان دلم در مقطع کارشناسی ارشد و دکترا نشستیم. سال 1397 تا 1400 طول کشید این استراتژی نوشتنش و از 1400 تا به این لحظه مورد وثوق عموم بوده و جلوی چشمان شما ما یک صفحه‌ای باز کردیم. کلا لایو ترید میذاریم. لایو ترید ها رو نگاه بکنید، برآورد بکنید. لایو ترید های قبلی 5 لایو ترید قبلی 5 معامله، 14 معامله، 28 معامله، 45 معامله و 35 معامله، نزدیک به 100 معامله انجام شده و 100 معامله کاملا 100% وین ریت درجه 1. قطعا نگاه بکنید. این افتخار، این لبخندی که بر روی لبان من میاد به خاطر رضایت از این استراتژی و اگر مورد وثوق شما بود در گروه تلگرامی عضو بشین. بنده و تیم در خدمت شما هستیم. وارد این گروه شدین، همکاری که انجام شد، گفتین آموزش میخواین یا سیگنال میخواین، همکاری که آموزش شد، همکاری که اوکی شد، میریم داخل یک گروه تلگرامی دیگه که کل همکارانی که اونجا تعرفه همکاری را پرداخت کردن شروع به همکاری میشه.
باز بازار برگشت، ما سودمون رو گرفتیم، بازار برگشت در ناحیه ورود ما، یعنی هنوز استاپ ما هنوز فعاله، یعنی استاپ ما هنوز غیر فعال نشده بعد از نزدیک به 1.5 ساعت. و عرضم به خدمتتون که اگر ریسک فری کرده بودیم ریسک فریمون خورده بود که ما در معامله هامون در قسمتی که اون قسمت بود ریسک فری کردیم، یعنی کسایی که در معامله مونده باشن ریسک فری خوردن و قاعدتاً این استراتژی بسیار قابل اعتماد و قابل احترامی. به همین منظور میرم به خاطر دلیل ورود ما به این معامله این بود که بازار یک مرتبه از اون ناحیه دیروزی که ما معامله رو گرفتیم اومدیم بیرون یک زاویه نزولی تشکیل داد و بعد شروع کرد به صعود ضعیف، زاویه صعودی ضعیف و بعد یک مقدار حالت نزولی دوباره گرفت ولی با شیب کمتر از شیب قبلی و باز هم ناکام بود از این ناحیه ها که بخواد بگذره و من متوجه شدم که بازار هدفش از این ناحیه هدفش نقدینگی جمع کردن برای بالای این ناحیه است و به همین دلیل من صعود قوی که از بازار دیدم وقتی رفت داخل رنج، من از این ناحیه متوجه شدم خط قرمز ویژگی اول استراتژی دیار پلاس، ناحیه ورود دیروز ما با ناحیه ورود امروز ما دقیق یکیه، دقیق، فقط با این تفاوت که ما دیروز در ناحیه ورود وارد شدیم یک مقدار رفتیم داخل ضرر و بعد رفتیم داخل سود، ولی الان ما در این ناحیه فقط سود دیدیم وقتی اومدیم داخلش. اوکی؟ خب من به دلیل این که میخوام معاملم را که در گوشی گرفتم و ضبط کردم و بذارم کنار صفحه این قسمت، کامل این خریدها رو میارم این گوشه. خب و بعد از این قسمت ما نقشه را کشیدیم، نقشه را میشه اوکی، نقشه را میشه یک زاویه صعودی، رنج و بعد صعودی. پس من از این ناحیه یک شیب بسیار بزرگ میخواستم که برسه به خط روند نزولی من. خط روند نزولی من بسیار خط روند معتبریه. چرا؟ چون گذشته بازار رو نگاه بکنی، من در 2 روز قبل در لایو گفتم از این ناحیه خط روند رو بشکونه بایریم، نشکنه باکس رو بشکنه سلریم، سلر در تایم فریم 5 دقیقه هستیم عزیز من و بعد 2 مرتبه به خط روند پایین من رسیده، باز برگشته بالا، باز نزدیک ریزشی بالا، برخورد ریزش، مرتبه دیگه برخورد. پس من اینجا مطمئن بودم بازار میخواد یک مرتبه دیگه برای شکست این خط روند بخش رو امتحان بکنه و باز هم ناکام موند و به همین دلیل بنده بعدش دیگه سلر بودن رو نگرفتم. پس در نظر داشته باشین ما امروز هم یکی از ویژگی های استراتژی دیار پلاس رو برای شما اثبات کردیم که ناحیه ورودی به شما میدن که در اون ناحیه ورود چندین مرتبه شما اجازه ورود و فرصت ورود دارید. من ویدیوشو پیدا بکنم نشون شما بدم، نزدیک به 3 ماه یا 4 ماه پیش بود بنده این ویدیو رو پایه‌گذاری کردم و 4 ویژگی استراتژی دیار پلاس که درآمد 11,000 دلاری هم در اون داشتیم و کاملا توضیح داده شده. نگاه بکنید و بدونید که امروز به وضوح در بازار دیدیمش. خرید امروز ما در 3742 بلافاصله در سود، ولی خرید دیروز ما باز هم در ناحیه 3742 و اونم همینطور و این هنر محض استراتژی دیار پلاسه و بنده و تیم هر چی که داریم از استراتژی دیار پلاس داریم. و به همین دلیل اگر شما هم تمایل دارین که با ما همکاری بکنید در گروه تلگرامی بنده و تیم در خدمت شما هستیم. موفق و پیروز و سربلند باشین. در پناه خدا نگهدار.